خنجر نمود، دشمنان را دوست کرده دور از سنگر نمود. بی وطن آواره بیرون از دیاری خیش بود، مردمی سرگشته را دارای بام و در نمود، دارای بام و در نمود، دارای بام و در نمود. تا رسد مردم به امن و زندگانی نکو، خویش را بالیش کرد و خار را بستر نمود. گه رسید آوازی او در منبری بین الملل، ملت ما را بلند چون امنیت پرور نمود، چون امنیت پرور نمود، چون امنیت پرور نمود. بدید اوج سلاح آرد خطر بر امنیت، امر امضا بکرد و رفت را از تر نمود. داد آزادی و آبادی بر یک خاندان، خلق را بر سرنوشتی خویشتن رهبر نمود. هست اهل سرزمینی کشوری ما سربلند، ملت ما را کنون مشهوری بهرو برنمود. آمدم آخر برشتی اقتصاد و ارتباط، گشت معماری حیات او زندگی بهتر نمود، زندگی بهتر نمود. رهبری علم و هنر شد همچنان آموزگار، خلق خود تعمیم وکیل کو خامه او دفتر نمود. پای تخت این خانه ای امیدی هر صاحب وطن، شهر و دهات و محل آباد و خوش منظر نمود، آباد و خوش منظر نمود. چون کفیل شادی و آزادی و امن و حقوق، عدل را رهبر کی بود انصاف را داور نمود. بحر امنیت نبود حتی نهاد از نظام، کار تشکیل ارتش اهدا افسر و صفدر نمود.
مردمش باور نمود.